این راه ما را به وادی خاموشان میبرد، جایی که صدها آرزو و آرمانهای ناشکسته خفته است. منزل ابدی استاد اسمت عالمو هم در همین جای واقع است. فرزندان آن را خیلی خواب آباد نگاه می‌دارند. فخر از پدری خویش می‌کنند که عمر خود را به کار نیک صرف نموده است. برای مرقد هرگاه به توی گلدسته میمانم، به نامت فخر دارم من پدر جانم، پدر جانم. مرقد او را برابر فرزندان، دوستان، شاگردان هم تیز تیز زیارت میکنند و یاد از زندگی استاد می نمایند. در این لحظه هایی که او را خاموش یاد میکنند، گویا از دل خاک ندای معلم بلند می شود. گرچه این روز به خاکم مواست، چشم من باز به دنبال شماست. بنشینید در این خاک دمه، بگذارید به خاکم قدمه. گهی از من به سخن یاد کنید، در دل خاک دلم شاد کنید.